هر چیزی که نور و نیرو تولید نکرد در پیمودن راههای درست، اون معصیته. و خاصیت هر حرام و معصیت یا هر حرام سه چیزه: یک، ضرر، دو، نجس بودن و سه، فاسد بودن. هیچ حرامی در اسلام حرام نیست و معصیت نیست مگر اینکه یا هر ستا داره یا یکی از این ستا داره، یا نجسه یا فساده یا ضرره. و هر چیزی که به 5 چیز انسان ضرر برساند در همه ادیان آسمانی ممنوعه: ضرر به عقل، ضرر به حیثیت و شرف و آبرو، ضرر به مال، ضرر به دین، ضرر به نسل. بر این قاعده ها شما زندگیتون رو تا وقتی سوال میکنن قلیون چیه؟ حکمش چیه؟ سیگار حکمش چیه؟ حرامه؟ تنباکو حکمش چیه؟ حرامه؟ عرضه بکنید بر این 5 تا ضرر. نگاه بکنید نجاست داره؟ نه، نجاست نداره. برگ درخته، برگ یه بوته‌ایه. اگه تو جیبت هم باشه این برگ، نماز بخونید چه رو سجدگاهت هم بیفته، نمازت باطل نیست، نجس نیست. آیا هر چیزی که نجس نیست حرام نیست؟ فساد داره یا نداره؟ اگر فساد نداره ضرر داره یا نداره؟ ضرر به عقل میرسونه یا نمیرسونه؟ ضرر به دین میرسونه یا نمیرسونه؟ اگر شیخ شما یه سیگاری الان براش روشن بکنن روی منبر، تو جلسه استراحت روز جمعه بین 2 تا خطبه یه سیگار روشن بکنه، همون نمازگزارا با کفش میذارن تو صورتش، یقش میگیرن ولی خودشون سیگار میکشن تو جیبشونه. چه فرقی میکنه؟ اگر برای شیخ درست نیست، برای تو چی داره درسته؟ اگر تو داری انکار میکنید بگه مسلمان شیخ و ملا و پیغمبر و فلان داره، رسول الله صلی الله علیه و سلم به فاطمه زهرا میگه که ای دختر پیامبر، ای فاطمه روز قیامت نیای بگی من دخترتم، پاره تنم، ای علی پسرم موی من، ای عباس، ای فلان، ای فلان، ای جعفر، یکی یکی میشماره از اقوامشو. روز قیامت نیای بگی من پسرتم، من دخترتم، من عموتم، من پسر عموتم. اونجا کار به عمل برمیاد. حسب و نسب جایگاهی و محلی نداره. حتی قسم یاد میکنه، میگه اگر فاطمه دختر پیامبر دزدی بکنه من دستشو قطع میکنم.